برای شروع ابتدا وارد نرم افزار سابستنس دیزاینر میشم و از منوی فایل گزینه نیو سابستنس گراف رو انتخاب میکنم. روی 2K کیفیت مناسبیه، روی 2K میذارم و روی حالت متالیک رفنس. بعدا میتونیم موقع خروجی گرفتن کیفیت خروجی رو تغییر بدیم. بذارید یه نگاهی به رفرنس هامون بندازیم. ما برای ساخت چنین الگویی اولین چیزی که نیاز داریم بافت اولیه چرمه. برای این منظور تعدادی تصویر رفرنس از چرم تهیه کردم که با هم بررسی میکنیم. من فکر میکنم این رفرنس تصویر مناسبی باشه. اول میخوایم چنین بافت ساده ای از چرم رو با هم دیگه بسازیم. خب مسی فایبر 3 این نودیه که برای شروع ساخت بافت چرم میخوام ازش استفاده کنم. در مورد تنظیمات ابعادش رو روی 3 میذارم. رندوم زاویه رو روی عدد 3/10 میذارم. نمیخوام خیلی رندوم باشه. و کالر راندوم رو میارم آخر. یه دیس اوردر و رندوم سید هم بهش میدم. با کلید ترکیبی کنترل به علاوه دی یه کپی ازش تهیه میکنم و زاویهش رو به زاویه 45 درجه تغییر میدم. حالا این دیس اوردر و رندوم سید رو مجدد تغییر میدم که دارای نتیجه متفاوتی از هم باشن این دو نود. از طریق نود بلند این دو رو با هم ترکیب میکنم روی حالت مکس لایتن. یک نود اینورت به کار میدم و پس از اون یک نود بلر. عددش رو میتونم بذارم روی 1. یک نود اسلپ بلر به کار اضافه میکنم و بلر HQ رو به بخش اسلپ نسبت میدم. سمپل رو تا انتها افزایش میدم تا کیفیت بلر افزایش پیدا کنه. اینتنسیتی رو آروم آروم کم میکنه. خب تا اینجا نسبتاً به چیزی که میخوایم داریم نزدیک میشیم. این عدد رو باز هم شاید بشه کمترش کرد. بسیار
میتونم از همین مپ مسی فایبر که دارم یه کپی مجدد با کلید ترکیبی کنترل به علاوه دی به وجود بیارم و ابعادش رو کمی بزرگتر کنم. در ادامه یه زاویه متفاوت مثلا منفی 45 درجه بهش میدم. کمی رندومش رو افزایش میدم، روی 1/10 شاید خوب باشه و از طریق نود بلند با نتیجه قبلی ترکیب میکنم. باز هم روی حالت مکس لایتن میذارم. ببینید نتیجه نهایی کارمون در حال حاضر اینه. اگر این رو جایگزین کنم میبینید که شیارهای عمیق‌تری به کار اضافه شد. حالا شاید مقداری شدید باشه. برای کاهش تاثیرگذاری این شیارها روی عدد نیم قرار میدم. میتونیم سابترک هم امتحان کنیم ببینیم آیا نتیجه مطلوبی داره. نه، فکر میکنم همین مولتیپلای مکس لایتن بهترین نتیجه رو داشته باشه. یا اسکرین. نه، با مکس لایتن بیشتر موافقم. بسیار خوب. میخوام باز هم کار رو روی حالت قدیمی تر و مقداری با برجستگی های بیشتر ببرم. تا این نقطه رو میتونیم یک فریم ایجاد کنیم. ما به این نتیجه در حال حاضر رسیدیم که در بخشی از کار میتونیم از خود این استفاده کنیم. بذارید قبل از این که بریم سراغ بخش بعد و این رو به حالت قدیمی تر برسونیم، کار رو به خروجی ها بدم و ببینیم که چه اتفاقی افتاده. یک گره ایجاد میکنم با زدن دکمه Alt. یک اتو لول بهش میدم. ببخشید. از این اتو لول یه هیستوگرام رنج برای ورود به مپ هایت. معمولا سعی میکنم که مپ هایت در بازه محدودتری قرار بگیره، چون توی بعضی از نرم افزارها شاید این اگر خروجی هایت ما از بازی 0 تا 1 گسترده باشه، همونطور که قبل از هیستوگرام رنج این اتفاق افتاده، از بازی 0 تا 1 گسترده است. وقتی هیستوگرام رنج میدم در واقع این بازه رو دارم محدودش میکنم. در بعضی نرم افزارها شاید این بازه اگر محدود بشه نتیجه مطلوب تری داشته باشه. این رو میارم قبل از هایت. مپ امبینت اکلوژن. امبینت اکلوژن رو همونطور که میبینید روی عدد 1/10 خیلی شدیده. چند بافت بسیار ریزی داره، پس ما باید این عدد رو بسیار کمش کنیم. به 1/100 میذارم فعلا و به امبینت اکلوژن میدم. یک نورمال از کار میگیرم و
عددش در حال حاضر میتونه روی همین 1 باشه. بسیار عالی. علت اینکه عدد نرمال، شدت نرمال رو روی 1 نگه داشتم اینه که در حال حاضر ما داریم از بافت بسیار ریز چرم استفاده میکنیم، بنابراین نرمال ما باید یک مقدار ضعیف تر باشه. در انتها اگر نیاز شد این اعداد و امبینت و نرمالمون رو میتونیم تغییر بدیم. کلیک راست میکنم و ویو اوتپوت این 3D view. بذارید ببینیم که چه اتفاقی افتاده. فکر میکنم هنوز هم امبینت شاید به جای اینکه این اعداد رو تغییر بدم بهتر باشه که این دو عدد رو روی 1/10 و عدد فرض بفرمایید 10 قرار بدم. میبینید که خیلی شبیه شده، اما نتیجه کار رو قبل از ورود به مپ‌های خروجی یه هیستوگرام بدم به این ترتیب که این رو میتونم کاهش بدم. به خاطر وجود این اوتو لول نتیجه تغییر نکرد. با زدن کلید ترکیبی شیفت و دی میتونم نودهایی که در مسیر گراف قرار داره رو غیر فعال یا فعال کنم. الان اوتو لول رو غیر فعالش میکنم. خب ببینید اینجا یه اتفاقی افتاده، این که ببینید دندونه شده کار. برای جلوگیری از این اتفاق چند تا احتمال وجود داره که اینکه دوبار کلیک میکنم روی صفحه خالی گراف، سابستانس گراف، و اینجا توی اوتپوت فرمت روی ابسولوت میذارم و روی 16 بیت. باز هم دیدیم که این تغییر نکرد. بذارید این رو خاموش کنم. با تغییر هیستوگرام رنج این تغییر میکنه، ولی باید ببینیم که چی باعث شده. همونطور که میبینید نود مسی فایبری که ما وارد کردیم از ابتدا به صورت 8 بیت وارد شده. اگر این رو مجبور کنیم به اینکه حالت 16 بیت باشه، این اتفاق رخ نمیده. اما توی نود بلند که داره از 2 تا نود 8 بیت با هم ترکیب میکنه، میتونیم این رو مجبور کنیم روی 16 بیت قرار بده. روی نود بلند میبینید که این روی عدد 16 قرار گرفت، ولی در 2 تا نود فایبری که وارد کرده بودیم با وجود این که اینو روی ابسولوت گذاشتیم اما روی 8 بیت باقی موند. پس راهش اینه که این دوتا رو به همون حالت ریلیتیو حفظ کنم و نود بلند رو روی 16 بیت قرار بدم. خب شاید لازم باشه، نه لازم نیست، چون این نود روی 16 بیت قرار گرفته طبیعتا نود بلند بعدی هم با توجه به اینکه relative to input هست پس روی 16 بیت قرار میگیره. فرق بین 8 بیت و 16 بیت اینه که ببینید شما در نود 8 بیت محدوده عملکرد رنگ سیاه و سفید از 0 تا 255 هست. رنج از 0 تا 255.
اما در نود 16 بیت از 0 تا 65535 یعنی شما دیگه خاکستریتون از 0 تا 255 گسترده نیست، بلکه به مراتب تفکیک پذیری بیشتری پیدا میکنه. نتیجه میشه که کیفیت خروجی شما بسیار افزایش پیدا میکنه و همینطور که مشهوده در نتیجه. وقتی این رو روی دقت کنید، وقتی روی 16 بیت هست چقدر این جزئیات با کیفیت و وقتی روی 8 بیت میبریم بسیار افت کیفیت شدیدی رو در تصویر مشاهده میکنیم. روی 16 بیت میذارم، بیشتر از این هم نیازی نیست. عدد بیشتر از این برای ما کاربردی نداره و باعث سنگین شدن گراف میشه در این گرافی که داریم کار میکنیم. بسیار خوب، پس ببینیم که بافت ساده چرم رو تقریبا به وجود آوردیم. اما بذارید یک کمی به این بافت ساده جزئیات ریزی هم اضافه بکنیم. اگر دقت کنید توی تصاویری که در واقعیت میبینیم انگار نقاطی توی کار وجود داره، لکه های بسیار بسیار ریزی در کار میبینیم که از این بافت ها کاسته شده و فرو رفته. در واقع فرو رفتگی های بسیار بسیار ریز وجود داره توی کار. برای طبیعی‌تر شدن بافت اولیه چرم این رو هم میتونیم به کار اضافه کنیم، به این صورت که یک نود گاوشن نویز یا حتی گاوشن اسپاتس، اسکیلش رو میبرم بالا. آره فکر کنم خوب باشه. بلند میکنم با نتیجه اسلاب بلری که از قبل به دست آوردیم وی حالت سابترک. خب خیلی زیاده، میتونم کمترش کنم تأثیر گذاریش رو. میتونم امتحان کنم که اگر محدود کنم این تأثیر گذاری رو آیا بهتر یا نه. قبلش اجازه بدید این سایز رو افزایش بدم. بذارید مقداری درشت‌تر. فکر میکنم وقتی مقداری درشت‌تر بشه نتیجه جذابتری به ما بده. خب با نگه داشتن دکمه شیفت ببینید الان از این نود مستقیم به این نود وارد شده. با نگه داشتن دکمه شیفت و کلیک روی این گره ببینید که این جدا میشه و وقتی که اینجا کلیک کنم اتوماتیک خروجی ما از این نود گرفته میشه. خب میبینیم که نتیجه تغییر کرد. بذارید ببینیم چقدر تغییر کرد. خب همونطور که میبینید تأثیر مثبتی داشته توی کار. اجازه بدید کمی رافنس کار رو افزایش بدم. کنم خوب باشه و همینطور رنگ رو میتونیم برای مشاهده بهتر جزئیات روی رنگ مشکی ببریم. خوبه. فکر میکنم بافت اولیه چرممون تا حدی قابل قبول باشه. ببینیم آیا میشه بهبود داد نتیجه رو. کمی میزان اسلاب بلر رو افزایش میدم. فکر میکنم خوب باشه نتیجه.
آره خوب. ببینید الان بافت چرم ما برجسته است. اگر بخوایم شبیه به کارهای دباغی شده، شبیه به کارهایی که چرم رو در کارخونه ها معمولاً توسط دست یا دستگاه میکوبن تا کاملا مسطح و صاف بشه. برای اینکه شبیه به چنین چیزی بشه و کار رو یه مقداری بخوایم تخت تر کنیم، میتونیم از گزینه های پس در کار استفاده کنیم. بذارید ببینیم که نتیجه چی میشه. هنوز تغییر چندانی مشاهده نکردیم. این و این نه، چیز تغییر خاصی نکرد. عدد رو اگر کاهش بدم چی؟ مثلا روی 2. اگر دقت کنید بافت ها داره یه جاهایی سرکوب میشه. اگر روی 1 بذارم، خب حالا میبینیم که داره خودش رو نشون میده. یعنی دقیقاً به اون چیزی که در تصاویر مرجعمون میبینیم داره نزدیک میشه. شاید بهتر بشه که اصلا هایپس رو اینجا بدم و این کار رو بکنیم. فکر کنم بهتر شده. شاید لازم باشه که یک کوچولو عددش رو بیشتر کنیم. رندوم سید و دیسوردرم برای غیر یک نواخت شدن کار. هایپس رو اگر کمتر کنیم چی میشه؟ نه، فکر میکنم روی عدد 1/35 عدد خوبیه. ولی نکته‌ای که خدمتتون داشتم عرض میکردم اینه که ببینید توی کاری که ما قرار انجام بدیم میخوایم یک محصول چرمی که در زره داره استفاده میشه بسازیم. بنابراین شاید لازمه که قدیمی تر بشه. برای قدیمی تر شدن کار یکی از ویژگی های مهم اینه که دارای فرو رفتگی ها و برجستگی بیشتری بشه اتفاق. پس هایپس رو به عنوان تکنیک میتونید توی کاراتون در نظر داشته باشید، اما من اینجا سعی میکنم عددش رو بالا ببرم تا این بافت برجسته رو داشته باشم و حفظ کنم. بسیار خوب. اجازه بدید کمی مرتب کنم گراف رو.